أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: روایاتی از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رابطه با جنگ احد بیان می کردم. جزئیات بیشتر در این زمینه به شرح زیر است. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میدان احد اردو زدند، کوه احد پشت لشکر مسلمانان قرار داشت که از پشت سپاه مسلمانان در امن بود. اما در مسیر دیگری که یک گردنه کوهستانی وجود داشت که دشمن می توانست فرصت حمله از آنجا را به دست بیاورد، پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با ارزیابی این خطر و ریسک عبدالله بن جبیر را به عنوان فرمانده یگانی متشکل از 50 نفر از صحابه به عنوان تیرانداز منصوب و به این گردنه کوهستانی منصوب فرمودند. در مورد راهنمایی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به این تیراندازان این کلمات در بخاری آمده‌اند: این رأیتمونا تختفون السیر فلا تبرحوا مکانکم هذا حتی ارسل الیکم و این رأیتمونا هزمنا القوم و اوطعناهم. اگر دیدید کرکس‌ها اجساد ما را در می آورند، از این جای خودتان حرکت نکنید تا پیامی به شما بفرستم. و اگر دیدید که دشمن را شکست داده ایم و بر آنها چیره شده ایم، حرکت نکنید تا به شما دستور دهم. در روایت دیگری از بخاری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: این مکان را ترک نکنید. در روایت دیگری از بخاری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: این مکان را ترک نکنید. اگر دیدید که ما بر دشمن پیروز شده ایم، اینجا را ترک نکنید. و اگر دیدید که ما را شکست دادند، ما را کمک نکنید. تحت هیچ شرایطی این مکان را ترک نکنید. یکی از مورخان نوشته است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: سواران دشمن را از ما دور کنید تا از پشت سر ما بر ما هجوم نبرند. اگر ما پیروز شدیم، در جای خود بمانید تا از پشت سر ما به ما حمله نکنند. در جای خود محکم بمانید و از آنجا خارج نشوید. و چون دیدید که ما آنها را شکست داده ایم و در لشکرشان نفوذ کرده ایم، باز هم جای خود را ترک نکنید. و اگر دیدید که ما کشته می شویم، به ما کمک نکنید و از ما دفاع نکنید، بلکه به آنها تیر بزنید، زیرا اسب‌ها به دلیل تیرها پیش نمی روند. شکی نیست تا زمانی که شما در جای خود ثابت قدم باشید، ما پیروز خواهیم مانده. پس از آن فرمودند: خدایا، من تو را بر آنها گواه می دانم. مورخ دیگری نوشته است که در این مناسبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: اگر دیدید که غنایم جنگی را جمع می کنیم، به ما ملحق نشوید. تحت هر شرایطی از ما محافظت کنید. مورخ دیگری با ذکر این 50 تیرانداز می نویسد: کسی که فرصت دیدن میدان جنگ و موقعیت جبل الرما را که در لبه دره
قرارداد پیدا کند از تجربه نظامی با شکوه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آگاه خواهد شد. تدابیر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایشان را از نظر برنامه ریزی برای نبرد، تخصص در سازماندهی یگانهای لشکر و آمادگی استثنایی برای نبرد که برای یک پیروزی در جنگ ضروری است، این ویژگی ها ایشان علیه صلی الله علیه و آله و سلم را ممتاز می کند. مورخ دیگری در مورد مهارت و تخصص راهبردی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ ها چنین می نویسد: این استراتژی نبرد بسیار عالی و عمیق بود که از آن درکشش واقعی رهبری نظامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را درک می‌کنیم. یعنی ما با توانایی استثنایی ایشان آگاه می‌شویم و روشن می‌شود که هر فرمانده چقدر هم که باهوش باشد نمی‌تواند استراتژی نبرد عالی‌تر، دقیق‌تر یا عاقلانه‌تر از ایشان طرح کند. زیرا ایشان صلی الله علیه و آله و سلم اگرچه در میدان احد در برابر دشمنانش ایستاده بودند، اما از منظر نظامی سربازان خود را در نقطه مستقر می کردند که برای استقرار آنها در میدان جنگ موثرترین بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کوههای بلند برای محافظت از پشت و پهلوی راست خود استفاده کردند. در جناح چپ با کمانداران تنها گردنه کوهستانی را بستند، یعنی منطقه‌ای که دشمن می توانست از آن عبور کند تا به جناح پشت لشکر مسلمانان برسد و در سمت بالاتر میدان جنگ اردو زنند. اگر خدای نکرده در صورت مواجه شدن با شکست به جای فرار یا اسیر شدن توسط تعقیب کنندگان، لشکر مسلمانان به راحتی به مکانی امن برسد. اگر دشمن مستقیما از قبل لشکر مسلمانان عبور کند و برای تصرف آن پیشروی کند، در این صورت دشمن باید متحمل خسارت بسیار سنگینی شود. از سوی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دشمن را وادار کردند تا در پایین‌ترین نقطه میدان نبرد قرار بگیرد. اگرچه قریش گمان می‌کردند که سپاه مسلمانان از مدینه خارج می‌شود و دست در مقابل آن در میدان اردو می‌زدند و درست در مقابل آن در میدان اردو می‌زند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لشکر مسلمانان را 180 درجه چرخاندند و دشمن را به سمت غرب رها کردند و در مکانی امن قرار گرفتند. پشت سر آنها محل استقرار ارتش مسلمانان اکنون موقعیت عالی داشت. به دلیل کوههای احد و عنین پشت و راست آن در امن بودند. در سمت چپ بالای جبل الرما تیراندازان از گردنه کوهستان محافظت می‌کردند و در سمت جنوب شرقی گذشته از جبل الرما گوشه اصلی دره کنخ وجود داشت که از آنجا برای دشمن غیر ممکن بود حمله کنند. حضرت میرزا بشیر احمد در کتاب سیرت خاتم النبیین در این باره می‌نویسند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با توکل بر خدا جلو رفتند و در میدان در دامنه کوه احد اردو زدند، به گونه‌ای که رشته کوه پشت سر مسلمانان افتاد و مدینه در مقابل آنان قرار گرفت. اینطور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم توانستند پشت سر لشکر را محفوظ کنند. یک گردنه کوهستانی در دره به سمت عقب وجود داشت که از آنجا میشد حمله کرد. بنابراین نقشه‌ای که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای ایمن سازی آن اندیشیدند این بود که 50 تیرانداز از اصحاب به فرمانده عبدالله بن جبیر در این مکان مستقر فرمودند و قاطعانه به آن دستور دادند که این مکان را هرگز ترک نکنند. این مکان تحت هر شرایطی باشد و باید به تیرباران دشمن ادامه دهند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قدری برای امنیت این گردنه تأکید فرمودند که بارها به عبدالله بن جبیر فرمودند اینجا را ببینید، این گردنه کوهستانی به هیچ وجه نباید خالی بماند. حتی اگر دیدید که ما پیروز شده ایم و دشمن شکست خورده و فرار کرده است، از اینجا حرکت نکنید و اگر دیدید که مسلمانان شکست خورده اند و دشمن بر ما چیره شده است، از این مکان تکون نخورید.
این دستور به قدری موقت بود که در روایتی این جملات نقل شده اند. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمودند حتی اگر دیدید که کرکس‌ها در حال دوریدن بقایای ما هستند، از این مکان تکان نخورید تا دستور خروج را دریافت کنید. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در این باره می فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سر انجام به احد رسیدند. در آنجا 50 سرباز را برای نگهبانی یک گردنه کوهستانی تعیین فرمودند و با قاطعیت به فرمانده سربازان دستور دادند که این گردنه آنقدر مهم است که چه شکست خوردیم و چه پیروز شدیم از این مکان تکون نخورید. پس از این ایشان با 650 سرباز باقی مانده برای مقابله با دشمنی که اکنون 1/5 اندازه دشمن بود حرکت کردند. پس از استقرار یگان تیراندازان بر فراز کوه، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مطمئن شدند و به صف آرایی لشکر پرداختند و به تخصیص وظایف رهبری پرداختند. در نگاه اول جایگاه مسلمانان در مقایسه با کافران بسیار ضعیف بود. از نظر تعداد ضعیف بودند، از نظر تدارکات هم ضعیف بودند و از نظر کیفیت سلاح و زره هم ضعیف بودند. اختلاف زیادی در این زمینه وجود داشت. از نظر تعداد یک مسلمان با حداقل 4 کافر روبرو بود. به همین ترتیب ارتش کافران نیز از نظر سلاح و زره واحده سواره نظام بسیار برتر بود. علاوه بر این اکثریت جوانان لشکر مسلمانان بدون زره بودند. از میان آنها فقط 100 نفر زره پوش بودند، در حالی که لشکر مکه یعنی لشکر کافران 700 سرباز زرهی داشتند و این تعداد به تنهایی معادل کل بود. سپاه مدینه لشکر کافران خود را در 10 ردیف قرار دادند، در حالی که لشکر مسلمان فقط 2 ردیف و 50 تیر انداز داشتند که به گردنه کوه منصوب شده بودند. اما بخش مهم و قوی‌تر میدان جنگ با مسلمانان بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زبیر بن عوام را به سمت سواره لشکر مسلمانان منصوب کردند و منذر بن عمر غنوی را به سمت چپ منصوب کردند و پرسیدند پرچم دار کافران کیست؟ شخصی در پاسخ گفت طلحه بن ابی طلحه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ما از آنان حق داریم که به سوگند خود وفا کنیم. پرچم را از حضرت علی گرفتند و به مصعب بن عمیر دادند، چون او از همان قبیله بود که پرچمدار قریش از قبیله بنی عبدالدار خصی بن خلاب بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرچم خود را به مسلمانی از همان قبیله دادند. حضرت مسلم موعود در ادامه می نویسند همچنین شخصی نوشته است که قبل از اسلام مسئولیت پرچمداری در دست این قبیله یعنی قبیله بنی عبدالدار بوده و وفای به سوگند به معنای وفای به سوگند ملی بوده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این باره می فرمایند ما سوگند را وفا می کنیم و در این روز ندای شعار لشکر مسلمانان این بود امت امت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با خضوع در بارگاه پروردگار دعای فتح و پیروزی می کردند. در لشکر مسلمانان انصار در سمت راست و چپ قرار داشتند، یعنی در سمت راست و چپ انصار مدینه قرار داشتند و در قلب لشکر که تمام فشار دشمن در زمان جنگ وارد می شود آنجا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در کنار مهاجرین قرار گرفتند. آنجا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در کنار مهاجرین حضور داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با مهاجرین در وسط حضور داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پشت ردیف دوم وسط ایستاده بودند. پشت ردیف اول وسط ردیف دوم ایستاده بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحاب دستور دادند که پیش از دریافت فرمان پیشروی نکنند.
در صحیح مسلم روایت است که حضرت انس رضی الله عنه روایت می‌کنند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز احد این دعا را می‌خواندند: ای خداوند، اگر می‌خواهی روی زمین کسی عبادت ای خداوند اگر می‌خواهی روی زمین کسی عبادت نخواهد کرده، یعنی به عبارت دیگر اگر کمک نکردی نتیجه همین خواهد بود. بر اساس برخی از روایات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این دعا را در جنگ بدر می‌خواندند. در زمینه آن نیز ذکر شده است که در تفسیر صحیح مسلم آمده است که ممکن است پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در هر دو مورد همین دعا کرده باشند. الله اعلم. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه روایت می‌کنند که عبدالله بن جهش بهش گفتند به من بیایید با هم دعا کنیم. پس از آن هر دوی آنها به یک گوشه رفتند و حضرت سعد دعا کرد که و گفت که پروردگارا، وقتی پرده با دشمن خود روبرو شدیم به من این فرصت را بده که یک جنگجوی قوی و متجاوز را به چالش بکشم. من آرزو دارم برای رضای تو با او بجنگم. او با من بجنگد و تو مرا بر او پیروز گردان و من او را بکشم، با اموالش را تصاحب کنم. سپس عبدالله بن جهش برخاست و مناجات کرد و گفت: خدایا، فردا میخواهم با جنگجوی فوق‌العاده‌ای قوی روبرو شوم. میخواهم برای رضای تو با او بجنگم و او با من بجنگد و مرا بگیرد و گوش و بینم را ببرد. و وقتی فردا با تو ملاقات کنم تو ازم بپرس: ای بنده، چرا گوش و بینی تو بریده شده است؟ و من پاسخ دهم: ای خداوند، این همه فقط برای رسیدن به خوشنودی و رضای تو و رسولت صلی الله علیه و آله و سلم این را تحمل کردم. سپس خداوند پاسخ بدهد و بگوید که بله، تو راست گفته ای. حضرت سعد بن ابی وقاص گفت: پسرم، دعای عبدالله بن جهش از دعای من برتر بود. در غروب همون روز دیدم که گوش و بینی عبدالله بن جهش از یک نخ آویزون است، یعنی دشمن بدنش را مسلح کرده است. عبدالله بن عمر بن حرام میگوید: یک روز قبل از جنگ احد مبشر بن عبدالمنذر را در خواب دیدم. دعای این دو نفر قبول شد. یکی بر دشمن خود پیروز شد و دیگری دلاورانه جنگید و در نهایت به شهادت رسید. این واقع در مورد دعاهای این دو نفر بود. سپس نوشته شده است که عبدالله بن عمر بن حرام در جنگ بدر به شهادت رسید. به من گفت: چند روز دیگر تو نیز به من ملحق می شوی. پرسیدم: کجایی؟ گفت: در بهشت. در بهشت که هر جا که بخواهم می توانم بروم. پرسیدم: در روز بدر شهید نشدی؟ گفت: بله، اما من یک بار دیگر زنده شدم. حضرت عبدالله بن عمر بن حرام از این خواب را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ذکر کردند. ایشان فرمودند: ای ابو جابر، این مژده شهادت توست. اینطور حضرت جابر در روایت نقل می کنند که پدرش در جنگ احد به شهادت رسیدند. جزئیات بیشتر در این باره ذکر می شود که مشرکان در محلی به نام سنج صفوف خود را تشکیل دادند و تدارکات فراوانی برای این جنگ انجام دادند. تعداد آنها 3000 نفر بود که 200 اسب در جلوی آنها رهبری می کردند. خالد بن ولید بر جناح راست اسب ایشان منصوب شد و اکرمه بن ابوجهل در سمت چپ. نیروهای پیاده تحت فرمان صفوان بن امیه یا به قول دیگران عمرو بن عاص بودند. تیراندازان تحت فرمان عبدالله بن ابی ربیعه بودند. همه این افراد بعداً اسلام را پذیرفتند. پرچم آنها به طلحه بن ابی طلحه که از قبیله عبدالدار بود سپرده شد. این همان پرچمی است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره آن می‌فرمایند: ما حق بزرگتری داریم. اینجا نیز به جزئیات این واقعه اشاره شده است. به هر حال طلحه بن ابی طلحه پرچمدار آن بود که از بنی عبدالدار بود. ابو سفیان در حالی که پرچمداران بنی عبدالدار را تحریک می‌کرد گفت: ای مردم بنی عبدالدار، شما پرچم ما را حتی در روز بدر بر سر ما داشتید. نتیجه این جنگ را خودتان مشاهده کردید. نتیجه یک جنگ توسط پرچمداران یک ارتش تعیین می شود. اگر پرچمداران قوی باشند بقیه مردم مصمم می مانند. وقتی
پرچمداران عقب نشینی میکنند، بقیه مردم نیز فرار میکنند. اگر پرچمداران از میدان جنگ فرار کنند، دیگران نیز از ترس فرار میکنند. بنابراین یا پرچم ما را بردارید و از آن محافظت کنید یا از راه ما کناره گیری کنید. ما در نمایندگیتان کافی هستیم. برای برانگیختن خشم آنها تلاش کرد. آنها در پاسخ گفتند آیا پرچم خود را به شما تحویل دهیم؟ شما به زودی زمانی که نبرد آغاز شود خواهید فهمید که ما چه توانایی هایی داریم. در عقب لشکر خیمه های زنان قریش بودند که مدام بر طبل می کوبیدند و اسامی گمشدگان بد را بازگو می کردند تا رزمندگان خود را تحریک و تشویش کنند و برای ذلت گذشته خود رستگاری کنند. حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین در این باره توضیح می دهند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از استحکام کامل عقب خود به ترتیب دادن لشکر مسلمانان در جنگ پرداختند و فرماندهان جداگانه‌ای را برای بخش‌های مختلف لشکر تعیین فرمودند. به همین مناسبت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر رسید که پرچم سپاه قریش در دست طلحه است. طلحه از آن قبیله‌ای بود که تحت حکومت قصی بن کلاب جد والی قریش همیشه حق پرچمداری برای نمایندگی از قریش در جنگ‌ها را داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از آگاهی یافتن از این امر فرمودند ما سزاوارتریم که وفاداری ملی کنیم و سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرچم مهاجرین را از حضرت علی گرفته و به مصعب بن عمیر دادند. او نیز از همان خاندانی بود که طلحه به آن تعلق داشت. در نقطه مقابل لشکر قریش نیز در ارایه نبرد سفرایی کرده بودند. ابو سفیان فرمانده لشکر بود. خالد بن ولید فرمانده جناح راست و اکرمه بن ابو جهل فرمانده جناح چپ را بر عهده داشت. رهبری تیراندازان را عبدالله بن ربیع بر عهده داشت. زنان در پشت لشکر قرار گرفته بودند و در حالی که بر طبل خود می‌زدند اشعار می‌خواندند تا روحیه رسمی مردان خود را برانگیزند. هنگامی که هر دو لشکر در حال صف کشیدن بودند، ابو سفیان خطاب به مسلمانان انصاری با صدای بلند گفت: ای مردم اوس و خزرج، بین ما و خویشاوندان ما وارد نشوید. شماها به ما کاری ندارید. انصار در پاسخ ابو سفیان را دشنام دادند و او را لعن کردند. این جایی است که نبرد آغاز می شود. آغازگر جنگ ابو عامر فاسق بود. از او در دوران جاهلیت پیش از ظهور اسلام به عنوان راهب یاد می شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را فاسق نامیدند. او قبلا از مدینه به مکه گریخته بود و به قریش می گفت که وقتی دوباره به قومش می بیند حتما آنها ازش پیروی خواهند کرد. تصور می کرد که وقتی برمی گردند و خود را معرفی می کند انصار مسلمانان را ترک می کنند و به او می پیوندند. با این وجود او با 50 مرد از میان مردمش خارج شد. گفته می شود که 15 نفر از مکه او را همراهی می کردند و بقیه از قبایل مختلف از غلامان مکه جمع شده بودند. او ابو عامر فاسق ندا داد و گفت: ای مردم اوس، من ابو عامر هستم. انصار پاسخ دادند: ای فاسق، خداوند چشمان شما را از هر لذتی محروم کند. چون این پاسخ را از انصار شنید گفت: قوم من بعد از خروج من دچار مصیبت شده‌اند. پس از آن او به شدت شروع به مبارزه کرده و سنگ پرتاب کرده. پسر ابو عامر حضرت حنظله از طرف مسلمانان در این جنگ شرکت کرده. او اسلام را پذیرفته بود و از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اجازه گرفت که پدر خودش را بکشد. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را از این کار باز داشتند. این ایام جنگ سختی بود و با این وجود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آرامش و خونسردی را تضمین کردند و فرمودند: نه، این کار را نکنید.
شخص دیگری او را خواهد کشت. پس از این ابو عامر مرد دیگری از قریش که بر شتر سوار بود وارد میدان شد و خواستار دوئل شد. هیچ کس به او توجهی نکرده، اما پس از 3 بار ندا دادن حضرت زبیر به سوی او پیشروی کرد. او به سرعت از جا برید، گردنش را گرفت و آن دو شروع کردند به کشتی گرفتن بالای شتر. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی از آن دو زودتر به زمین دست بزند کشته می شود. در همین هنگام کافر از شتر خود به زمین افتاد و حضرت زبیر بر او حمله کرد و بلا فاصله او را کشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از حضرت زبیر تجلیل کردند و فرمودند هر پیامبری شاگردی دارد و شاگرد من زبیر است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ادامه دادند اگر زبیر برای مبارزه با این کافر جلو نمی رفت من خودم می رفتم. هنگامی که جنگ بین مردم آغاز شد و آنها به یکدیگر نزدیک شدند، هند بن عتبه در کنار زنان ایستاد و زنان شروع به زدن طبل کردند. در حالی که هند این اشعار را می‌خواند: ببینید ای بنی عبدالدار، نگاه کنید ای کسانی که مراقب پشتای خود هستید، جلو بروید و شمشیرزنی عالی خود را به نمایش بگذارید. ما دختران مردم شریف هستیم. این اشعارند که او می‌خواند. روی فرش‌های نرم راه می‌رویم، مرواریدها را دور گردنمان می‌بندیم و موهایمان پر از مشک است. اگر جلوتر رفتی شما را در آغوش می‌گیریم، اما اگر روی گردانید از شما ناراحت می‌شویم و اگر شما روی گرداندید از شما پشیمان می‌شویم. او در اصل سعی می‌کرد احساسات آنها را تحریک کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چون این اشعار را شنیدند فرمودند خدایا من با تو می‌گردم و با تو حمله می‌کنم، به خاطر تو می‌جنگم. خدا مرا بس است. او بهترین حافظان است. آنها یعنی کافران از وسایل دنیوی استفاده می‌کردند، در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که وسیله ما صرفاً از طریق خداوند متعال به دست ما می‌رسد. پس نبرد بین دو ارتش رسما آغاز شد. در آن روز مردم به شدت جنگیدند و جنگ شدیدی در گرفت. امثال ابو دجان انصاری، طلحه بن عبیدالله، حمزه بن عبدالمطلب، علی بن ابو طالب، انس بن نضر و سعد بن ربیع شجاعت زیادی در جنگ از خود نشان دادند. خداوند متعال به مسلمانان کمک کرد و به وعده خود وفا کرد و مسلمانان بسیاری از کافران را با شمشیرهای خود کشتند تا آنجا که لشکریانشان را متفرق کردند. اسب سواران لشکر کافران 3 بار به مسلمانان حمله کردند، اما هر بار با تیرهای مسلمانان عقب رانده شدند. در آن روز حضرت عمر به برادرش زید فرمود ای برادرم زره مرا بپوش. زید گفت منم مثل شما آرزوی شهادت دارم. از این رو هر دو برادر بدون هیچ زرهی با شوق شهادت به نبرد رفتند. در آن روز که نبرد به شدت به اوج خود رسید، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زیر پرچم انصار نشستند و به علی پیغام دادند که پرچم را بردار و به جلو بیار. حضرت علی جلو رفتند و گفتند من ابوالقاسم هستم. در این هنگام طلحه بن ابو طلحه از صفوف کافران بیرون آمد و پرچم کافران را در دست داشت، زیرا در جنگ ها پرچمداری افتخاری بود و برای خاندان بنی عبدالدار مخصوص بود، زیرا پرچم توسط بنی عبدالدار ساخته شده بود. طلحه بن ابو طلحه مبارزه طلبید و گفت چه کسی با من مبارزه می کند؟ چندین بار مسلمانان را صدا زد، اما کسی به سوی او پیشروی نکرد. سرانجام طلحه ندا داد و گفت ای یاران محمد، شما گمان می کنید که مردگان شما یعنی شهدا به بهشت می روند و مردگان ما به جهنم؟ در روایت دیگر اومده است که ای یاران محمد، شما گمان می کنید که خداوند متعال ما را به سرعت به تیغ شمشیرایتان می سپارد و سپس به جهنم می راند و پس از کشتن شماها با شمشیرهای من شما را به سرعت وارد بهشت می کند؟ و چه کسی از شما با شمشیر مرا به جهنم می فرستد یا با شمشیر من به صورت وارد بهشت می شود؟ او در اصل سعی می کرد
مسلمانان را تحریک کند. او شروع به گفتن کرد سوگند به لات و عزی، شما دروغگو هستی. اگر واقعا به این عقیده خود پایبند بودید مطمئنا کسی از شما در این هنگام به من روبرو می شد. با شنیدن این سخن حضرت علی برای مبارزه جلویش رسیدند. هر دو با شمشیر به جنگ پرداختند و حضرت علی او را کشتند. بر اساس یک روایت هر دو در حالی که بین هر دو لشکر ایستاده بودند با یکدیگر جنگیدند. حضرت علی فوراً بر او هجوم آوردند و بر او غلبه کردند و پایش را بریدند و او را به زمین بردند. شرمگاه بدنش نیز آشکار شد و طلحه گفت ای برادرم، از خدا می‌خواهم که رحم کنید. با شنیدن این سخن حضرت علی برگشتند و دیگر به او حمله نکردند. بر این اساس عده صحابه از حضرت علی پرسیدند که چرا او را نکشتید؟ حضرت علی در پاسخ فرمودند جامعه پایینش باز شده بود و رو به من بود. دلم برای سوخت و می دانستم که خداوند او را هلاک کرده است. در روایت دیگری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از حضرت علی پرسیدند چرا او را امان دادید؟ حضرت علی در پاسخ فرمودند خدا را خواند و از من طلب رحمت کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که او را بکش و حضرت علی او را کشتند. کشتن پرچم دار کافران تحقق خواب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. کشتن پرچم دار کافران تحقق خواب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در سوار شدن بر کوچ بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار خوشحال شدند و با صدای بلند عظمت خداوند را تسبیح کردند و مسلمانان نیز چنین کردند و آنگاه چنان به کافران حمله کردند که صفوف آنان کاملا متفرق شد. اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دسته دسته شدند و با شمشیر به کشتن دشمن پرداختند تا اینکه آنها جلو راندند. پس از کشته شدن طلحه پرچم کافران توسط برادرش ابو شیبه عثمان بن ابو طلحه برداشته شد. سپس حضرت حمزه به او حمله کرد و بازوی او را از کتفش جدا کرد و شمشیر او را از استخوان ترقوه برید. حضرت حمزه پس از کشتن او بازگشت و گفت من فرزند آبرسان حجاج هستم. پس از آن عثمان و برادر طلحه که ابو سعید بن ابو طلحه نام داشت پرچم کافران را برداشت و در این هنگام حضرت سعد بن ابی وقاص تیری به سینه او زد و او نیز کشته شد. سپس پرچم را مصافه پسر طلحه بن ابو طلحه که به دست حضرت علی کشته شده بود برگرفت. در این هنگام حضرت عاصم بن ثابت تیری پرتاب کرد و او نیز کشته شد. سپس حارث بن طلحه برادر مصافه پرچم را به دست گرفت و حضرت عاصم تیری دیگری پرتاب کرد و او را نیز کشت. مادر مصافه و حارث هر دو فرزند طلحه نیز با سپاه کافر بودند. نام او سلافه بود. وقتی تیر به حضرت عاصم می‌خورد پسر مجروح به مادرش برمیگشت و سرش را در دامان او می‌گذاشت. سلافه می‌گفت چه کسی تو را مجروح کرده است؟ پسر جواب می‌داد صدای آن شخص را شنیدم و بعد از زدن تیر به من گفت مراقب او باش، من پسر ابو افلا هستم. از این رو مادرش نظر کرد اگر سر عاصم بن ثابت به دستم رسید آن را شراب پر می‌کنم و می‌نوشم. و گفت هر کسی سر عاصم بن ثابت را ببرد و برای من بیاورد 100 شتر به او می‌دهم. اما حضرت عاصم در جنگ احد به شهادت نرسیدند. در واقع در غزوه رجی به شهادت رسیدند. از این رو پس از کشته شدن هر دو برادر سوم آنان کلاب بن طلحه پرچم را به دست گرفت و به دست حضرت زبیر کشته شد. در روایتی به دست قسمان کشته شد. سپس برادرش جلاس بن طلحه پرچم را به دست گرفت و به دست حضرت طلحه بن عبیدالله کشته شد. بدین ترتیب هر 4 برادر مصافه، حارث، کلاب و جلاس به همراه پدرشان طلحه کشته شدند. عثمان با ابو سعید 2 تن از عموهایشان نیز در جنگ احد کشته شدند. پس از آن پرچم قریش توسط عطار بن شرحبیل برداشته شد اما به دست حضرت علی کشته شدند، در حالی که در روایتی به دست حضرت حمزه کشته شدند. پس از آن شوریح بن قاریز پرچم را به دست گرفت و او نیز کشته شد اما معلوم نیست به دست چه کسی کشته شده است. در این هنگام پرچم توسط ابو زید بن عمر برداشته شد.
اما او توسط غصبان کشته شد. پس از این پسر شرحبیل بن هاشم پرچم را برداشت، اما به دست غصبان کشته شد. بعد از او غلام ثواب پرچم را برداشت. او اصالتا افریقایی بود و تا بریده شدن دستش جنگید. وی به سرعت نشست و پرچم را با سینه و گردن نگه داشت تا اینکه او نیزه به دست غصبان کشته شد. در روایتی آمده است که او به دست حضرت سعد بن ابی وقاص کشته شد. در روایتی دیگر به دست حضرت علی کشته شد. هنگامی که همه پرچمداران کشته شدند، مشرکان شکست خورده و پا به فرار گذاشتند، در حالی که زنان آنها به شروع به نفرین کردند. همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در خواب دیده بودند که پرچمدار کشته میشوند، تمام آنها کشته شدند. اینطور همگی کشته شدند. مسلمانان آنها را تعقیب کردند تا آنها را بکشند. سرانجام آنها از ارتش دیگر دور شدند. زنانی که همراه سپاه قریش آمده بودند نیز فرار کردند. پس از این شکی در شکست قریش باقی نماند. مسلمانان وارد وسط لشکر کافران شدند و به جمع آوری غنایم جنگی پرداختند. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می نویسند: اولین کسی که از لشکر قریش پیشروی کرد ابو عامر و یارانش بودند. وی از قبیله اوس در مدینه سکونت داشت و به راهب معروف بود و اندکی پس از ورود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه، این فرد دچار کینه‌توزی و حسادت شد. با هواداران معدودی به مکه رهسپار شد و پیوسته قریش مکه را علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مسلمانان برمی‌انگیخت. اکنون در جنگ احد به عنوان حامی قریش با مسلمانان وارد جنگ شد. شگفت آور است که حنظله پسر ابو عامر از مسلمانان بسیار مؤمنی بود که در این جنگ جزو لشکر مسلمانان بود و در جنگی دلاورانه به شهادت رسید. اکنون در جنگ احد به عنوان حامی قریش در مسلمانان وارد جنگ شد. شگفت آور است که حنظله پسر ابو عامر از مسلمانان بسیار مؤمنی بود که در این جنگ جزو لشکر مسلمانان بود و در جنگی دلاورانه به شهادت رسید. ابو عامر از آنجایی که از افراد با نفوذ قبیله اوس بود اطمینان داشت که پس از آمدن به مدینه، پس از این دوری طولانی، فوراً محمد صلی الله علیه و آله و سلم را رها کرده و به او ملحق خواهند شد. به این امید بود که ابو عامر با یارانش پیش از دیگران پیش رفت و با صدای بلند گفت: ای اهل قبیله اوس، من ابو عامر هستم. انصار یک صدا ندا دادند: برو ای مرد بدکار، هرگز شادی به چشمت نخورد. با این کار سنگ بارانش کردند و ابو عامر و یارانش از هوش رفتند و به همان جا که از آنجا آمده بودند گریختند. طلحه پرچمدار قریش با مشاهده این منظر بسیار شدید جلو رفت و با لحنی بسیار متکبرانه دعوت به دوتایی کرد. حضرت علی برای مقابله با او پیشروی کردند و در ظرف 2 یا 4 ضربه کارش را تمام کردند. پس از آن عثمان برادر صلاح پیش آمد و از جبهه مقابل حمزه به مبارزه با او جلو آمد و او را بر زمین گذاشت. با مشاهده این منظره کافران به خشم آمدند و حمله های دو جانبه‌ای را آغاز کردند. مسلمانان نیز با سر دادن شعارهای عظمت خدا به جلو رفتند و هر دو سپاه به شدت با یکدیگر برخورد کردند. از این رو پس از کشته شدن پرچمدار قریش، هر دو سپاه با یکدیگر برخورد کردند و کشتار وحشیانه‌ای روی داد و تا مدت این کشتار و خونریزی ادامه یافت. سرانجام لشکر قریش به آرامی اما مطمئناً در مقابل لشکر مسلمانان جای خود را از دست داد. سر ویلیام میور، مورخ مشهور بریتانیایی، می نویسد: لشکر مکه تحت فشار آتش شدید مسلمانان شروع به تزلزل کرد. اسب آنها بارها به دنبال چرخاندن جناح چپ محمد بود، اما هر بار با تیر اندازی طاقت فرسای گروه 50 نفری که محمد در آنجا متعین کرده بود مجبور به عقب نشینی شدند. همان تحقیر جسورانه خطر را در بدر نشان داد. این مطلب توسط مورخ انگلیسی نوشته شده است. می توان دید که صفوف مکه به لرزه در می آمدند، زیرا ابو دجانه که با دستمال قرمز دور کلاه خود حمله می کند، صفوف دشمن را رد می کند و با شمشیری که محمد به او داده بود
هر گروهی را به قتل می‌رساند. حمزه از پر شتر مرغ تکان دهندش نمایان است. علی که با پر بلند سفیدش شناخته می شود و زبیر با امامه زرد درخشانش مانند قهرمان نترس هر جا می رفت مرگ را به همراه داشت. این ایلیاد است که سر ویلیام میور به آن اشاره کرده. داستان یک قهرمانی جنگجویان یونانی بود. با این حال سر ویلیام میور میگوید چنین صحنه‌هایی بود که رهبران بزرگ فتوحات مسلمانان در آن پرورش یافتند. با این وجود نبرد شدیدی در گرفت و برای مدت طولانی مشخص نبود چه کسی دست برتر دارد. سرانجام به لطف خداوند لشکر قریش با متلاشی شدن صفوف آنان دفع شد. پرچمداران قریش یکی پس از دیگری کشته شدند. 9 نفر از آنها پرچم جنگ خود را برداشتند، اما هر یک از آنها در لشکر مسلمانان کشته شد که جزئیات آن قبلا ذکر شده است. سرانجام غلام حبشی طلحه به نام ثواب جلو آمد و با جسارت پرچم را برداشت، اما مسلمانی جلو آمد و با یک ضربه 2 دستش را برید و پرچم قریش بر خاک افتاد. اما شجاعت و شور ثواب به حدی بود که همراه با پرچم بر زمین افتاد و با فشار دادن آن به سینه تلاش کرد پرچم را یک بار دیگر به اعتزاز در بیاورد. اما مسلمان که به او حمله کرده بود به خوبی معنای غلبه بر پرچم را می دانست. از بالا به او حمله کرد و ثواب را کشت. پس از این هیچ کس از قریش جرأت و اراده نداشت که دوباره پرچم را به دست بگیرد. در همین هنگام مسلمانان به فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شعار الله اکبر را سر دادند و حمله مقتدرانه انجام دادند و صفوف باقی مانده لشکر دشمن را متفرق کردند. با بریدن صفوف ارتش دشمنان به طرف دیگر لشکر رسیدند که زنان در آنجا بودند. ازدحام در میان لشکر مکه به راه افتاد و به زودی میدان جنگ خالی شد. الان مسلمانان راحت و آسوده بودند تا آنجا که مشغول جمع آوری غنایم جنگی شدند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند نبرد آغاز شد و با یاری و کمک خداوند متعال لشکر مسلمانان متشکل از 650 نفر لشکر مجرب مکی را که 3000 نفر بودند در مدت کوتاهی فراری دادند. لشکر مسلمانان به تعقیب آنها رفتند و کسانی که برای محافظت از عقب لشکر در کوه مستقر بودند به فرمانده خود گفتند که چون دشمنی شکست خورده است و به آنها نیز اجازه داده شود که در جهاد شرکت کنند، فرمانده آنان را از این کار برحذر داشت و آنچه را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بودند یادآور شد. پاسخ دادن هرچه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند برای تأکید بر اهمیت این مقام است. اما منظور ایشان این نبود که حتی اگر دشمن فرار کنند همچنان در آنجا بمانند. پس از گفتن این سخن از کوه پایین آمدند و وارد میدان جنگ شدند. وقایعی که در نتیجه این نافرمانی آنها رخ داد در آینده ذکر خواهد شد. در رابطه با شمشیر ابودجانی که ویلیام میور نیز ذکر کرده است، جزئیات بیشتری در مورد این صحابی وجود دارد که شمشیر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به دست گرفت و به عدالت پرداخت، یعنی حقش را ادا کرده. حضرت انس روایت می کنند که در روز احد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شمشیری در دست گرفتند و پرسیدند من یأخذ من هذا، چه کسی این را خواهد گرفت؟ همه صحابه دست دراز کردند و اظهار تمایل کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بار دیگر پرسیدند و فرمودند چه کسی آن را در حالی که حقش را ادا می کند می گیرد؟ حضرت انس رضی الله عنه نقل می کنند که در این هنگام صحابه توقف کردند، اما حضرت سماک بن قراش ابودجانه رضی الله عنه گفت من آن را می گیرم و حقش را ادا می کنم. حضرت انس رضی الله عنه می گویند پس از آن شمشیر را گرفت و سر مشرکان را شکافت و به عدالت پرداخت، یعنی حقش را ادا کرده. این روایتی از صحیح مسلم است. ابن عتبه گفته است که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
شمشیر را نشان دادند. حضرت عمر برای گرفتن آن اظهار تمایل کردند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را از دادن شمشیر باز داشتند. ابتدا حضرت عمر آن را خواست و سپس حضرت زبیر آن را خواست، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز آن را به او ندادند. این را هر دو در دل خود احساس کردند. در روایت دیگری آمده است که زبیر 3 بار این شمشیر را درخواست کرد، اما هر بار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن را به او ندادند. حضرت علی نیز برخاست و شمشیر را طلب کرد، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که بنشین و آن را به او ندادند. در روایتی دیگر آمده است که حضرت ابوبکر نیز از اصحاب بودند که به شمشیر دادن، شمشیر گرفتن ابراز تمایل کردند. در حدیث دیگری آمده است که حضرت ابو دجانه پرسید چگونه میتوان به آن شمشیر حقش را ادا کرد؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ فرمودند هیچ مسلمانی را به این نکوشید و تا زمانی که آن را در اختیار دارید از دست کافران فرار نکنید. به عبارت دیگر شجاعانه با آنها مبارزه کنید. ابو دجانه عرض کرد من این شمشیر را میگیرم و به حق آن را ادا میکنم. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این شمشیر را به حضرت ابو دجانه دادند، وی سر مشرکان را با آن شکافت و این اشعار را خواند: من همان کسی هستم که دوستش از من سوگند یاد کرده بود، در حالی که ما در نزدیکی درختان صفا ایستاده بودیم. من عهد کردم که در صف یکه به ارتش بیستم و شمشیر خدا و رسول صلی الله علیه و سلم با دشمن بیجنگم. هنگامی که حضرت ابو دجانه شمشیر را به دست گرفت، با تکبر در میان صفوف لشکریان راه افتاد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با مشاهده آن فرمودند خداوند متعال این نحوه راه رفتن را دوست ندارد مگر در مواردی از این قبیل، یعنی در زمان جنگ. حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین ضمن ذکر حضرت ابو دجانه چنین آورده‌اند: با مشاهده این منظره کافران به خشم آمدند و به حمله همه جانبه پرداختند. مسلمانان نیز با سر دادن شعارهای عظمت خدا به جلو رفتند و هر دو سپاه به شدت به یکدیگر برخورد کردند. شاید در همین مناسبت بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شمشیر خود را در دست گرفتند و فرمودند این شمشیر را چه کسی میگیرد و حقش را ادا میکند. با توجه به روایات مختلف حتی حضرت ابوبکر و حضرت علی، زبیر و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این شمشیر را طلب کردند، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دست خود را گرفتند و ادامه دادند. آیا کسی هست که این حق این شمشیر را ادا کند؟ سرانجام ابو دجانه انصاری دست خود را دراز کرد و عرض کرد ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم این افتخار را نصیب من کنید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شمشیر بهش دادند. ابو دجانه با این شمشیر در دست به جلو رفت و با افتخار به سوی کافران حرکت کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به صحابه فرمودند خداوند از این نحوه راه رفتن بسیار بیزار است، اما نه در چنین مواقعی، یعنی جنگ. زبیر احساس می کرد که به دلیل نزدیک بودن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سزاوارتر است. در این حالت اضطراب بیقرار شد و با خود اندیشید که چرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این شمشیر را به او داده‌اند، یعنی به ابو دجانه داده‌اند، بلکه آن را به ابو دجانه داده‌اند. برای رفع این ناراحتی خود با خود تصمیم گرفت که در میدان جنگ نیست ابو دجانه میماند تا شاهد استفاده از این شمشیر باشد. به این ترتیب او خودش نقل می کند ابو دجانه پارچه قرمز بر سرش بست و این شمشیر را در دست گرفت، در حالی که سروده حمد الهی را آهسته آهسته زمزمه می کرد. در صفوف کافران نفوذ کرد. دیدم که به هر کجا می رود گویا مرگ را پراکنده می کند و مردی رو ندیدم که پیش او بیاید و در امان بماند. این امر به حدی بود که با بریدن راه خود از لشکر قریش از گوشه مقابل لشکر که زنان قریش ایستاده بودند بیرون آمد. هند همسر ابو سفیان که با شور و شوق فراوان مردان خود را تشویق می کرد پیشش آمد. ابو دجانه شمشیر خود را بر او بلند کرد و هند با صدای بلند فریاد زد و از مردانش کمک خواست، اما کسی به او کمک نکرد. اما دیدم که ابو دجانه به اختیار خود شمشیر خود را پایین آورد و از مکان دور شد. زبیر میگوید به همین مناسبت از ابو دجانه پرسیدم چه شد؟ ابتدا شمشیر خود را بالا آوردی، سپس آن را پایین آوردی. پاسخ داد دلم نمیتوانست با شمشیر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر زن استفاده کنم و سپس چنین زنی که در آن زمان هیچ محافظ مردی نداشت.
این یک اصل جنگ اسلامی است. زبیر رضی الله عنه میگویند در آن زمان بود که فهمیدم ابو دجانه چگونه به شمشیر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم حقش را ادا کرده. حضرت مسلم عود نیز به این واقعه اشاره کرده‌اند که صحابی شمشیر خود را بردنی بلند کرده اما او را نکشت. او ایشان می نویسند که حضرت ابو دجانه پس از پرسیدن این سوال فرمودند قلبم به من اجازه نداد که شمشیری را که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به من داده بودند بر زنی درمانده استفاده کنم. حضرت مسلم عود رضی الله عنه در ادامه می نویسند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همواره به تکریم و احترام زنان توصیه می کردند. به همین دلیل بود که زنان کافران در نیرنگ‌های خود برای حمله به مسلمانان جرأت بیشتری پیدا کردند، اما مسلمانان با صبر و حوصله بر همه اینها صبر کردند. از این روایت معلوم می شود که او این کار را نکرد، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به احترام زنان توصیه کرده بودند و به همین دلیل بود که آنان جسارت بیشتری پیدا کرده بودند و در صدد اسیب رساندن بودند. اما مسلمانان همچنان به این امر ادامه می‌دادند، صبورانه همه اینها را تحمل کردند. بنابراین اینها قانون جنگ هستند. انشاءالله جزئیات باقی مانده در آینده ادامه خواهد داشت. به دعا برای فلسطینی ها ادامه بدهید. بی‌عدالتی ها روز به روز مرزهای خود میرسند. در واقع همچنان در حال افزایش هستند. خداوند تبارک و تعالی برای سرکوب ظالمان وسیله‌ای فراهم کند و برای فلسطینیان مظلوم آسانی و راحتی فراهم کند. باشد که به کشورهای مسلمان عقل و فهم عطا کند تا صدایشان متحد شود و برای احقاق حقوق برادران مسلمانان خود تلاش کنند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.